سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره آموزش سایت تریدینگ ویو. خب یک نکته‌ای که توی ویدیو یادم رفت در موردش صحبت بکنم، قسمت آبجکت تری هستش که یکی از قابلیت‌ها و امکانات ویژه و کاربردی سایت تریدینگ ویو هستش که اجازه بدید این قسمت آبجکت تری رو که خیلی میتونه مفصل باشه و خیلی میتونه کاربردی باشه برای قسمت تخصصی این دوره ضبط بکنیم و قسمت های عمومی رو تموم بکنیم و حتما من در مورد با آبجکت تری و نحوه کار کرد و اینکه چجوری میتونید توی معاملاتتون ازش استفاده بکنید در موردش صحبت میکنم. این قسمت رو یادم نره، ویدیوی قبلی یادم رفت که یعنی در موردش صحبت بکنم و بریم ادامه المان های سایت تریدینگ ویو رو با هم داشته باشیم. خب بازارم حرکت کرد، یک روز کامل گذشت، ناحیه عرضه کار کرد و بازار به هدف ما رسید و بعدش خب حرکت خودش رو داره ادامه میده. خب تا جایی که یادمه من نوار ابزار افقی بالا رو کامل در خدمتتون بودم. نوار ابزار عمودی سمت راست رو تقریبا اومدیم رسیدیم به قسمت چتس. شما میتونید توی سایت تریدینگ ویو و روی اکانت خودتون گروه های اجتماعی و گروه های پابلیک پرایوت برای خودتون داشته باشید. میتونید اینجا گروه هایی که دارید، حالا کلاس هایی که توش برگزار میشه و جمع هایی که وجود داره، تریدر هایی که هستن، اینجا گروه بسازن و با اد کردن آیدی یا شماره تماس میتونید شما اول باید حالا وریفیکیشنش رو انجام بدید، بعد میتونید خیلی راحت چتش رو انجام بدید و توی گروه هایی که هست حالا صحبت بکنید. همینجوری که میبینید اینجا هم یک گروهی هست به نام گروه فارکس که دارن صحبت میکنن که خب این یه خنده‌ای کرده و تحلیل ها رو با هم صحبت میکنن. میتونید ریاکشن بدید، میتونید صحبتاتون رو انجام بدید. گروه های دیگه هم وجود دارن که شما میتونید کلیک بکنید. این گروه مربوط به استوکس و ایندکس ها هستش. گروه بالا گروه فارکس هستش. گولد تریدینگ چت هستش که تریدرهای طلا درش دارن صحبت میکنن و هر چقدر برید پایین خب اینجا اویل داره، اویل چارت داره، بیت کوین چت داره و خودتون هم همونجور که خدمتتون گفتم میتونید چت خودتون رو داشته باشید و کار خودتون رو انجام بدید. بد نیست حالا برای گروه هایی که حالا به طور مثال توی کلاس های آموزشی برگزار میشه، اینجا یک گروهی برای به اشتراک گذاشتن نظرات آدم درست بکنه، ولی باز هم جزو منوهایی هستش که میتونه وقتتون رو به بتالت رد بکنه و چیزی آیده‌ای برای شما نداشته باشه. خب این که چجوری کامنت بذارید، چجوری ایموجی، چجوری عکس ارسال بکنید خیلی چیز ساده ایه. فکر میکنم همه میدونن به چه صورت هستش و خب اینجا تنظیمات و المان های دیگه وجود داره که فکر میکنم توی این زمینه خیلی ماهرتر از من همه شما میتونید باشید و کار زیاد سختی و منوی زیاد سختی نیستش. منوی بعدی همون منوی ایده ها و نظرات تریدرها هستش که اونایی که شما دنبال میکنید. حالا من اینجا برای اینکه این اکانت رو به تازگی ساختم و با هم ساختیم، هیچ کسی رو فالو نکردیم و میتونیم بیایم فالو هم بکنیم. حالا افرادی که تریدر هستن رو بر اساس حالا عمل کردشون میشه فالو کرد و ایده هاشون رو دنبال کرد. باز هم زیاد ندارم رغبتی که این کار رو انجام بدم. نوتیفای هایی که وجود داره خب اینجا میتونید روشن بکنید برای خودتون و در مورد این منو هم تقریبا صحبت کردیم که پروفایل ستینگ رو داریم، اکانت ان بیلینگ رو داریم که به چه صورت هستش و فرند هاتون رو دارید، هلپ رو دارید، نوتیفای ها رو دارید که اگر بریم توش اینجا ما هیچ نوتیفایی نداریم. همونجور که خدمتتون گفتیم تا 5 تا نوتیفای میتونید شما برای خودتون داشته باشید. خب اجازه بدید بریم سراغ منوی بعدی و منویی که مهمتر باشه. بریم روی چارتمون. روی ارز پوند بودیم، دیدگاه اصلاحی رو امروز دارم برای پوند
تا دقایق دیگه تا ساعت 4 خبر مهمی میاد. هر موقع که ویدیو داریم رکورد میکنیم خبر البته خط روندش رو شکونده و پول بکش هم انجام داده. من هم معامله خودم رو گرفتم با ریسک خیلی کم و خبر خیلی مهمی داریم که احتمالا توی ایونت ها اینجا آورده که ما نیوز خیلی مهمی داریم که میتونه مثلا روی پوند 300-400 واحد حرکت رو به همراه داشته باشه. خب بریم سراغ نوار ابزار پایین، ببینیم این پایین چه خبر هستش و چی کار داریم. کلندرش هم که هست، تاریخ و تقویم اقتصادی که توی این سایت هست خدمتتون میگم که ببینید اگر ما بخوایم تحلیل بکنیم پلتفرم خوبی که داریم تردینگ ویو هست، ولی اگر بخوایم ایونت ها و تقویم اقتصادی رو داشته باشیم پلتفرم ها و سایت های دیگه ای هستن که خب اهمیت بهتری دارن و کاربردشون خیلی مهمتر هستش. من خدمتتون گفتم که ویدیو آموزش سایت فارکس فکتوری رو کامل ضبط کردم و توی دوره هستش و میتونید یا تا الان دیده باشینش یا بعداً برید و مراجعه بکنید ببینید. ما کاری به این قسمتش نداریم چون میگم اونور خیلی تخصصی تر به این قسمت پرداخته. حالا اینجا اومده گفته برای امروز ما این خبرها رو داریم، پی ام فاینال رو داریم، پی ام آی ارزم به حضورتون که فاینال سرویس رو داریم و در مورد با ژاپن صحبت کرده و الی آخر که خب فکر میکنم پرچم کشورها رو گفته، زمانشون رو گفته، این عدد سیگنال احتمالاً بر اساس اهمیت ریت بوده و ریت هایی که اعلام شده رو گفته که اعدادش به چه صورت هست و الی آخر. خب اینجا کاملا میشه در مورد صحبت کرد و میشه وقت گذاشت، ولی همونجور که خیلی واضح دارم خدمتتون میگم جای دیگه ما میتونیم بهتر داشته باشیم. اینجا هم خب میتونید دسته‌بندی بکنید در مورد با تکس، در مورد با ترید، در مورد با مانی و جاهای دیگه که خب رتبه بندی هستش و منوهای دیگه‌ای که داره برای جمعه. خب اینم روزهای هفته است دیگه، ماندی، تیوزدی، ونزدی و ترزدی و فرایدی هستش و هفته بعدم فکر میکنم بله میتونیم برای فردا و پس فردا. ببین نشون نمیده خب، در حالی که البته شنبه و یک شنبه تعطیله، خب در حالی که فارکس فکتوری تا یک ماه آینده به شما دیتا میده. خب این قسمت رو رد بشیم، زیاد مهم نیست. من دیگه میخوام هیچ چیزی جا نمونه برای تردینگ ویو. این قسمت ارزم به حضورتون که تایم زونش رو هم خدمتتون گفتیم، خدمتتون عرض کردیم. یک تنظیمات اینجا هست، من اجازه بدید که این رو یک صحبت کوچیکی در موردش بکنم. ببینید اگر شما بیاید و چارت خودتون رو این ور اون ور بکنید و اگر بخواید برگرده و به صورت اتوماتیک توی جای خودش قرار بگیره، کافیه که این گزینه اتو رو روشن بکنید. این اعداد سمت راست فواصلش درست میشه براتون و همه چی برمیگرده سر جای خودش. پس قسمت اتو و دکمه اتو میتونه براتون روشن باشه همیشه و قبلا سایت تردینگ ویو ارزم به حضورتون که این دکمه اتوش جای دیگه ای بود که توی ویدیویی که میگم 2 سال پیش ضبط شد جای دکمهش جای دیگه ای بود ولی جاش تغییر کرده وگرنه بودنش که هست. ما یه دونه دکمه لوگاریتمی داریم و یه دونه دکمه خاموش کردن دکمه لوگاریتمی داریم که ما دو نوع چارت داریم، چارت حسابی و چارت لوگاریتمی. تفاوت این دو تا چارت باز هم در دوره کامل توضیح داده شده، فقط صرفا بدونید که این دکمه برای اینه که چارتتون لوگاریتمی بشه. و اگر بخوام ذهنتون اینجا نمونه و یه توضیح کوچیکی بگم در مورد با چارت حسابی و چارت لوگاریتمی، باید برم تایم فریم بالا و یک ارزی رو باز بکنم تا متوجه این قضیه بشید. ببینید اگر من برم روی بیت کوین و تایم فریمم رو ببرم روی دیلی و بخوام اینجوری به قضیه نگاه بکنم و در بازه زمانی از 2018 به بعد نگاه بکنم و دکمه لوگاریتم من خاموش بشه،
میبینید چقدر چارت برای من نامفهوم میشه. چرا؟ چون که اگر دکمه لوگاریتمی شما خاموش باشه، فواصل رو میاد از 0 تا 59,000 میاد دقیقاً هر $1 رو به عرضم به حضورتون که میزان مساوی چیز میکنه برای شما میذاره. یعنی فاصله بین، ببینید فاصله بین از این پایین 3900 رو تا فاصله 12,000 رو گفته که آقا از اینجا تا اینجا کلا ما هر 100 واحد دلار رو اومدم به فواصل مساوی تقسیم کردم و 200%. بذارید من از این ابزار استفاده بکنم. اگر میبینید متوجه نمیشید هیچ مشکلی نداره ها، باید برید اون ویدیو رو ببینید که در موردش کامل صحبت کردم. ببینید از اینجا تا اینجا 200% حدوداً، اینجا 200%، حالا 202% شد. خب از اینجا تا اینجا هم کجا رفتی؟ 200%. خب در حالی که این صحبت درست نیست که ما از اینجا تا اینجا 200% رشد کردیم، از اینجا تا اینجا 200% رشد کردیم. نگاه بکنید از $4,000 تا $8,000 فاصلش برابره با از $8,000 تا $12,000. خب و از $12,000 یه دونه دیگه $4,000 اومده بالا شده $16,000. فواصل بین این گرید ها، فواصل بین این پرایس ها توی حالت حسابی وقتی که لوگاریتمی هستید برابر هست، در حالی که اگر بخوایم تحلیل درستری داشته باشیم بهتره که چارت ما لوگاریتمی باشه و چارت لوگاریتمی میاد به اعداد جلوتر و اعداد بالاتر وزن میده و این باعث میشه که چارت شما چارت بهتری باشه. البته که خیلی از معامله‌گرها از چارت حسابی برای تحلیل های خودشون استفاده میکنن و من معمولا بالای 90% مواقع از چارت لوگاریتمی استفاده میکنم و چارت حسابی رو زیاد باش کار نمیکنم. اگر تایم فریم شما پایین باشه، مثلا تایم فریم دیلی زیر دیلی کار بکنید 4 ساعته 1 ساعته، نیازی نیستش که زیاد حساسیت نشون بدید به این قضیه. ولی اگر دارید تایم فریم بالا نگاه میکنید به نظر من حتما باید لوگاریتمیت شما روشن باشه. باز هم میگم اگر میخواید بیشتر در مورد با این موضوع صحبت بشه که فرق فرمولیش چیه، فرق کشیدن نواحیش چیه و هزاران سوال دیگه، میتونید برید قسمت و ویدیو مربوط به آموزش چارت، تفاوت بین چارت لوگاریتمی و غیر لوگاریتمی ببینید، یا اگر میخواید سوالی بپرسید میتونید به پشتیبانی پیغام بدید که در خدمتتون باشیم. پس من این توضیح رو خدمتتون دادم که فقط بدونید که ما دوتا اینجا تیک داریم، تیک لوگاریتمی داریم و تیک اوتو داریم که میاد اسکرین و دیتای شما رو میزون میکنه. بعدش دیگه اطلاعات خاصی نداریم. این زیرم خب تاریخ نوشته شده و این سری اطلاعات دیگر رو در خدمتتون هستیم. اگر من این صفحه پایین رو بکشم بالا، یکی از منوهای جذابی که تردین ویو داره رو شما میبینید که باز هم حتما یادم نره سعی میکنم یه ویدیو خوب در مورد با این قسمت اسکرینر به صورت تخصصی و خیلی خوب براتون ضبط بکنم که بیاد کاربرد این قسمت رو براتون بگم. ولی اگر بخوام یه توضیح عمومی خدمتتون بگم، ببینید اگر شما وارد سایت های عمومی بشید مثل سایت آمازون، مثل سایت دیجیکالا، مثل سایت دیوار و سایت هایی که حالا توی این زمینه هستن، وقتی که شما میخواید یک کالای خاصی رو انتخاب بکنید میایید یه سری فیلترها تعریف میکنید. اگر من به دنبال خرید یک ملک 50 متری توی غرب تهران باشم، میرم توی سایت آمازون، حالا توی سایت آمازون که نه ولی توی سایت دیوار میام میگم که فقط به من املاک و خونه ها رو نشون بده و از تمام پیشنهادایی که داره قسمت خیلی زیادی از پیشنهادات حذف میشه.
چرا؟ چون مربوط به خرید و فروش ملک نیست. بعد میتونم فیلتر این رو اعمال بکنم که فقط املاک فروشی رو به من نشون بده، نه املاکی که اجاره‌ای هستن. و باز هم پیشنهاداتی که به من میده نزدیک به اون نظری هستش که من دارم و به همین ترتیب من میتونم بگم که املاک 50 متری رو به من نشون بده، بیاد این کار رو انجام بده و بگم که املاکی که توی این منطقه از تهران هستن رو نشون بده و در نهایت برسم به 5 تا 10 تا موردی که میدونم نزدیک به نظر منه و بهترین تصمیم خودم رو میتونم بگیرم. توی بازار مالی و سایت تریدینگ ویو این گزینه وجود داره که توی اسکرینر هست که خب ما استاکس اسکرینر رو داریم، فارکس اسکرینر رو داریم و کریپتو پر اسکرینر رو داریم که خب اگر من برم به طور مثال کریپتو رو بزنم که من بیشتر مثالام کریپتویی هم، به خاطر اینکه حالا نمیدونم متاسفانه یا خوشبختانه طرفدار کریپتو خیلی توی ایرانیا بیشتر. ببینید تعداد مارکت هایی که توی بازار کریپتو هست به من اینجا نشون داده شده که 49 هزار تا مارکت توی کریپتو وجود داره. البته این رو خدمتتون بگم که با گذر زمان تعداد مارکت ها بیشتر میشن و روز به روز، سال به سال با مین شدن و بالا اومدن بلاکچین و ارزی میبینید که اینجا تعداد مارکت ها در حال افزایش هستش و میتونه بیشتر بشه. ببینید ما اگر بخوایم این 49 هزار تا رو فقط یک ثانیه نگاه بکنیم شاید ساعت ها طول بکشه که ما یک نگاهی به این چارتا بندازیم، ولی اگر که بیایم فیلتر بکنیم و یه سری فیلترها بنویسیم خیلی میتونه به ما کمک کننده باشه که این فیلترها فیلترهای قوی هستن که شما میتونید تعریف کنید. به طور مثال من میگم که آقا فقط به من ارزهایی نشون بده که جفت ارزشون USDT بذارید من USDT هست و اومد تعدادش رو نگاه کنید کرد 19 هزار تا، یعنی تعداد خیلی از ارزهایی که جفت ارزهای دیگه دارن مثل جفت ارز دلار، جفت ارز بیت کوین، جفت ارزهای دیگه کم کرد، فقط به من اینا رو نشون داد که جفت ارز تتر دارن. حالا من میتونم اینها رو بر اساس چنج بیام درصد تغییرات مرتب کنم، بر اساس های و بیشترین قیمت بیام ترتیب بندی بکنم، بر اساس والیوم و حجم معاملات ارزی که اون ارز هست بیام این کارو بکنم، یا بر اساس حجم 24 ساعت دلاری که ببینم کدوم ارز توی 24 ساعت گذشته بیشترین حجم دلاری رو خورده و معامله بیشتری رو شده و ترتیباش رو میتونم انجام بدم. اینجا فکر میکنم یه فیلتری هست که من میتونم بگم که آقا فقط بیا ارزهایی رو به من نشون بده که توی صرافی بایننس فقط لیستن. روی گزینه انی گذاشته، یعنی هر صرافی که هست رو نشون میده. اگر نگاه بکنید 19 هزار تا ما ارز داریم. به محض اینکه من بگم فقط اونهایی که روی بایننس هستن رو به من نشون بده میاد 669 تا ارز به من نشون میده و نگاه بکنید چقدر کم شد، چقدر فیلتر شد و چقدر نزدیکتر شد به اون چیزی که من میخوام. و حتی میتونم بگم که آقا فقط به من بایننس و مثلا یه صرافی دیگه اونایی که توی بای بیت هم به من نشون بده که حالا تعدادش یه مقدار بیشتر شد. خب و میتونم خیلی فیلترهای دیگه ای بهشون بدم که بیام بگم که اونایی که آل تایم های زدن رو به من نشون بده، یعنی سقف تاریخی زدن، یا آل تایم لو زدن یعنی اومدن کف تاریخی زدن رو به من نشون بده. و بذارید ببینم، خب اومد به من 324 تا به من نشون داد که خب اینجا صرافی ها رو برد رو حالت انی. میبینید که اینم احتمالاً به خاطر اینکه اکانت من باز هم رایگان هست و من اگر این ارزها رو بندازم روی چارت میبینید که کف تاریخی زدم. ببین این ارز از زمانی که لیست شده کف در این حالت خودشه. خب حالا اینکه تصمیم بگیرید این برای خرید خوب هست یا نه اینو بذاریم کنار، فعلا داریم در موردش صحبت میکنیم
و این میتونه اصلا فیلتر زیاد مناسبی هم نباشه برای تصمیم گیری خرید یا ورود. و من میتونم فیلترهای دیگه ای رو اعمال بکنم. اجازه بدید که باز هم اکانت پریمیوم هم رو بیارم که توضیحات رو اونجا دقیق تر انجام بدم. خب اگر من برم تو قسمت اسکرینر، همون منوی، فقط اکانت تغییر کرده و بیام بگم که خب من اینجا فیلتر اعمال کردم و بر اساس این فیلتری که اعمال کردم که قبلا احتمالا انجام دادم چیز خاصی به من نشون نمیده در تایم فریم 1 ساعت. توی اکانت پریمیوم شما میتونید تایم فریم هاتون رو پایین بیارید برای اسکرینر، گزینه‌ای که توی اکانت رایگان نمیتونید انجام بدید. ببینید اگر من اینجا فیلتر هام رو پاک کنم، خب درست شد. بیام یه مقدار درستش کنم همه چی رو، دوباره بگم فقط ارزایی که USDT دارن رو به من نشون بده و اینجا بیام بگم که صرافیش کو، بریم تو قسمت فیلترها و سمبل تایپش فیوچرز پرپچوال اسپات. ببینید من میتونم ارزهایی رو انتخاب بکنم که فقط توی بازار فیوچرز هستن و پرپچوال، دیگه اسپات ها رو به من نشون نده. اکسچنج رو میتونم دکس یا سکس انتخاب بکنم. خب باز هم توی دوره قبلی که ضبط شده و کامل هست من در مورد با صرافی های دکس و سکس صحبت کردم که کدوم صرافی ها متمرکز هستن و کدوم صرافی ها غیر متمرکز، سنترالایز و دیسنترالایز هستن، که اینجا خب اومده من صرافی های متمرکز رو انتخاب میکنم، صرافی هایی که به صورت فیزیکی هستن. حالا من سعی میکنم در ویدیو پیشرفته و کاملی که در مورد با این منو صحبت میکنم 3-4 تا فیلتر خیلی خوب هم تقدیمتون میکنم که اگر دوست داشتید براتون کاربردی باشه. اینجا به من میگه که اوریج والیوم 10 روزهش، یعنی میانگین حجم 10 روزهش از چه بازه‌ای تا چه بازه‌ای فیلتر بشه من میتونم اعمال بکنم و میتونم تو بازه 60 روزه این فیلتر رو اعمال بکنم. خب خیلی مهمه که یک ارزی حجم خوب و حجم قابل قبولی رو خورده باشه. من مثلا میتونم این 50 تا رو بکنم 150 تا که خب خیلی بتونه کمک کنم به من که این 2 تریلیونش رو باشه، 2 میلیارد دلارش باشه، ولی این ورش رو درست بکنم. میتونم بیام اینجا در مورد با مقدار تغییرات 5 دقیقه، 1 ساعت، 1 هفته ای و فیلترهای بید و اسکش و اوپن های گپش صحبت بکنم، چنج فرام اوپنش صحبت بکنم و الی آخر که خب خیلی میتونه کمک کنه. نیو 6 months های رو بگم که بیاد بگه که آقا توی 6 ماه گذشته کدومشون سقف تاریخی زدن، که فکر میکنم شد 2 تا، نه اصلا زد هیچ کدوم از ارزها این کار رو نکردن توی 6 ماه گذشته. و خب میتونید اینجوری بیاید برای خودتون فیلتر بنویسید و همونجور که میبینید در مورد با مکتی، در مورد با مووینگ اوریج ها، در مورد با انواع اوسیلاتور، اندیکاتور، تکنیکال و من میتونم مثلا ارزهایی که توی بای هستن و استرونگ بای هستن رو به من نشون بده که شد 8 تا دونه ارز. ببینید 8 تا دونه ارز رو به من نشون داده که بر اساس اون استرونگ بای که بود که توی حالا ویدیوی فکر کنم گذشته صحبت کردیم، توی اون حالت تو تایم فریم 1 ساعت هستن و الی آخر. یعنی میبینید که چقدر پیشرفته و چقدر سنگینه. حتی توی ایچیموکو هم شما میتونید فیلتر بنویسید که بیاد از کل مارکت ارزی رو بهتون نشون بده که مثلا ابر کوموش سبزه و تنکن که جنسن رو کراس کرده و الی آخر. اینور هم میبینید که تنظیمات خوبی داره. حتی پترن هم شما میتونید اینجا بگید که آقا بیا برای من ارزهایی رو نشون بده که در تایم فریم 1 ساعت کندل مثلا بریش مثلا فلان یا دوجی بسته شده یا بولیش هارامی، که اینا رو خب توی تکنیکال میتونید متوجه بشید که مثلا لانگ بارد چیه، ماربوزو چیه، وایت ماربوزو یا بلک ماربوزو. وایت و بلک منظورش سبز و نزولیه. حالا توی متا تریدر به خاطر اینکه ما رنگ سبز و تو پیش‌فرضش بلک و وایت شاید اینجا آورده. تریویت سولجر رو داره که الگوی 3 سرباز سفید و الی آخر.
خیلی میتونه کاربردی باشه. باز هم میگم سعی میکنم توی این قسمت و برای این قسمت اسکرینر یک ویدیو خیلی خوب و کاربردی براتون ضبط بشه که اگر دوست داشتید چند تا فیلتر بنویسید. و نکته‌ای که هستش بخوام بگم، اسکرینر ها کمک میکنن که برای کسایی که میخوان سبدگردانی بکنن یا پیشنهاد بدن خیلی کمک کننده است و خیلی از شرکت ها در حال حاضر روی این قضیه دارن کار میکنن و دارن همین قضیه رو با منوی فارسی میفروشن و کار خوبی هم هست و پول خوبی هم دارن میگیرن. یه API میگیرن از سایت تریدینگ ویو و این اسکرینر رو با زبان فارسی شما میایید میگید که آقا به من ارزایی رو نشون بده که توی مثلا RSIش مثلا اومده توی منطقه اشباع خرید یا توی اشباع فروش، یا ارزایی رو به من نشون بده که مثلا با این 3 تا اندیکاتور دارن سیگنال خرید میدن. این همه این توضیحات در مورد با همین کریپتو اسکرینر هست که حالا تو بازار فارکس هم شما میتونید داشته باشید دیگه، بین میجرها و بین تمام ارزهایی که توی بازار فارکس هست میتونید این کار انجام بدید و یه اوورویو هم داره که خب میتونید سیو بکنید یا برای خودتون نشون داده بشه همه چی و منوهای دیگه‌ای که خب همه مربوط به این قضیه است. شما حتی میتونید این فیلترها رو برای خودتون سیو بکنید و چند تا فیلتر داشته باشید که اگر خواستید بعداً بیاریدش از روی اسم خیلی راحت سرچ بکنید. خب من اینجا فکر میکنم فیلتری ندارم که سرچش بکنم توی این اکانت، ولی میتونید این کار رو انجام بدید که هر موقع خواستید بیاید مثلا روی فلان فیلتری که میدونید ارزها بیاد. و اگر بخوام توضیح تکمیلی هم بدم و این ویدیو رو توی همین قسمت به اتمام برسونم، باید خیالتون رو راحت بکنم، چون سوال میتونه پیش بیاد برای کسایی که توی این بازار تازه اومدن، میگن که شاید براشون سوال پیش بیاد اگر من اینا رو بلد نباشم چی میشه. هیچ اتفاق خاصی نمیفته و بیشتر به درد ربات ها میخورن. اینو صادقانه میگم که کسایی که ربات نویس هستن از طریق API بیان فیلتر بنویسن و ارزهایی که مستعد رشد هستن رو روش کار بکنن. ولی برای تریدری که خودش کار میکنه 1 ارز، 2 ارز، 5 ارز و نهایتا 10 تا ارز بسته. و چرا میگم؟ به خاطر اینکه اگر شما یک روز فیلتر بهتون نشون میده که مثلا بیت کوین خوبه، فردا بگه مثلا اتریوم پس فردا ماتیک، پس اون فردا مثلا چه میدونم اتم، شما رفتار اون ارز هیچ موقع دستتون نمیاد و باعث میشه که تمرکزتون بیاد پایین. پس بهتره که روی یک ارز به صورت یک فردی که آماتور هست و تازه شروع کرده کار بکنید، بعدا اسکرینر هم کار میکنید، بعدا حالا پاینت اسکریپت هم کار میکنید، بعدا ربات خودتون هم کار میکنید. و صرفا خواستم این قسمت رو بهتون معرفی بکنم، فیلتر هم خدمتتون معرفی میکنم. میتونید یه سرچ هم بزنید، فیلترهای خوبی هم دستتون بیاد و استفاده بکنید. امیدوارم که از این قسمت هم استفاده لازم رو کرده باشین. پرسود و پربرکت باشید. روز خوش.